درس 2 Lesson 2. صداها و الفبای فارسی. Persian sounds and alphabet. تمرین 6. Exercise 6. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. او O, و V, دو Do, اتاق Utaq, هنر Hunar, تو To, نه Nuh, دوا Dava, واژه Vaje, ف F, برف Barf, افق Ufuq, فوران Favaron, موافقت Muvafaqat, موافق Muwafiq, ل L, لطف Lutf, فعل Fi'l, فاعل Fa'il, لال Lal, لاله Lale, ملافه Malafe, تولد Tavallud, او U, دوست Dust, سوزن Suzan, صورت Surat, لوس Lus, سلس Suls, حرص Hirs, ثواب Savab, اساس Asas, شور Shur, شورش Shurish, شرور Sharur. تمرین 7. Exercise 7. Write as one word. فاعل Fa'il, سهل Sahl, ثمره Samare, ثابت Sabit, سرفه Surfe, استاد Ustad, شاهد Shahid, وقف Waqf, مفعول Maf'ul, موشها Mushha, 19 19,
سائقه سائقه سوت سوت وراست وراثت صلح صلح ثروت ثروت تمرین 8 Exercise 8 بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. او O اوقات اوقات اوضاع اوضاع روغن روغن شور شور دور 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 نو نو مو مو کوک کوک کودن کودن کور کور کرک کرک کار کار کاغذ کاغذ کرم کرم کوکب کوکب گ گ گاو گاو گرم گرم گودال گودال گردو گردو گود گود گردن گردن گرگ گرگ گربه گربه سگ تمرین 9 Exercise 9 بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. ای ای ی ی این این شیر شیر سینی سینی یک یک یاری یاری یعنی یعنی سعی سعی ایراد ایراد آزادی آزادی ج ج ایجاد ایجاد جواب جواب آج آج جیب جیب جوراب جوراب
چیز چیز بیچاره بیچاره قارچ قارچ پیچ پیچ هیچ چیز هیچ چیز ای ای ایوان میدان میدان حیوان حیوان نی نی خار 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 خیش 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 میخ میخ سوراخ سوراخ خیلی خیلی خیس تمرین 10 Exercise 10. به صورت یک واژه بنویسید. Write as one word. ایشان ایشان شما شما شکایت شکایت کوچه کوچه خیابان خیابان کمک کمک کثیف کثیف چراغ چراغ ای کاش ای کاش گل گل گردش گردش قاضی قاضی صحیح صحیح نخیر نخیر خوب خوب جوان جوان موعظه موعظه موقع موقع اوصاف اوصاف نوزاد نوزاد صندوق صندوق عید عید تمرین 11 Exercise 11. Write in Persian letters. سخت سخت شیرین شیرین بیابان بیابان پسر پسر دختر دختر مرد مرد خانه خانه کتاب کتاب بزرگ بزرگ اینجا اینجا آنجا آنجا امروز امروز دیروز دیروز ژولیده ژولیده امشب
امشب. دیشب. دیشب. گرسنه. گرسنه. دوباره. دوباره. پنجره. پنجره. قشنگ. قشنگ. خنک. خنک. کوچک. کوچک. آهسته. آهسته. همیشه. همیشه. مادر. مادر. مداد. مداد. روشن. روشن. عینک. عینک. Persian alphabetic order. واکه ها. Vowels. تلفظ صدا. Pronunciation of the sound. نام صدا. Name of the sound. آ. الف. ا. زبر. فتحه. ای. زیر. کسره. او. پیش. ضمه. او. واو. او. واو. ای. ی. ای. ی. ای. ی. Consonants. ب. ب. پ. پ. ت. ت. س. س. ج. جیم. چ. چه. ه. ه. خ. د. دال. ز. زال.